دما الان تو تبریز 33 درجه شده، ولی ما الان تو این ارتفاعات نزدیک کوه سلطان هستیم. در رشته کوه سهند قرار گرفته. از روستای انصرود فعلا 1 ساعت اومدیم بالا. کنم هلوش نیم ساعت تا 40 دقیقه دیگه هم داریم که برسیم به سلطان. فیلم میگیرم واسه اونایی که میگن سهند همیشه باد داره. بادش چجوریه؟ ببینین اینجوریه. من فکر کنم 95% مواقعی که میایم تو ارتفاعات سهند با همچین بادی مواجه هستیم.